9 پروژه ساخت هواپیما و جنگندگی پیشرفته در ایران. بررسی تمامی 9 پروژه ساخت هواگردهای بومی، از پروژه شهید عرفانیان و برهان تا پروژه هواپایه سایه. ایران چه هواپیماهای آموزشی و تمام رزمی میسازه؟ با ما همراه باشید. رویای پرواز یک هواپیمای جنگی مدرن رو میشه رویای دیرین برای صنایع هوایی ایران زمین دونست. رویایی که در حال حاضر با قدرت و با توسعه و سرمایه گذاری سنگین صنایع هوایی ایران روی 8 پروژه هوایی مثل پروژه اسارسه، برهان، سایه، کوثر 2 و تعداد دیگر از پروژه های هوایی دنبال میشه. صنعتی که به دلیل تحریم‌های گسترده‌ای که با شاشی بیپولی و موازیکاری‌ها و وجود تعداد زیادی پروژه هوایی مشابه توی کشور، تنها بازخوردش وضعیت فعلی نیروی هوایی ایران شده. به طوری که با وجود گذشت 40 سال از تلاش ایران برای مهندسی معکوس پروژه پلتفرم‌های F5 توی کشور، همچنان بهترین محصول هوایی ما یک جنگنده F5 ارتقا یافته با نام کوثر شده. ولی خب اشتباه نکنید، کوثر پیشرفته ترین پروژه هوایی موجود توی ایران نیست و در حال حاضر حساب و دیگر صنایع هوایی ایران پیش از این 6 پروژه هوایی در دستور کار خودشون دارن. و خب نکته جالب ماجرا اینه که تمامی این 6 پروژه هر کدوم در یک کلاس کاری هستن و به دلیل عدم سرمایه گذاری ایران، یا بهتر بگیم نیاز زیاد ایران به پرنده های جدید، همگی با همدیگه در حال ادامه یافتن هستن. از اونجایی هم که تعداد این پروژه های هوایی ایران بالاست و تا الان هیچ مرجعی نیومده تمامی پروژه های هوایی توی کشور رو در یک مقاله علمی بررسی بکنه، ما میخوایم توی این برنامه به بررسی تمامی پروژه های هوایی فعلی آسمون ایران بپردازیم. پس خیلی خوشحال میشم که از این ویدیوی خاص چنل جنگاور حمایت بکنین تا سایر دوستان توی کشور هم از تمامی پروژه های هوایی توی کشور مطلع بشن. خب پروژه های هوایی ایران به شکل کلی به 2 دسته تقسیم میشن، یعنی پروژه های آموزشی مثل کوثر 1 یا سینه 2 و هواپیمای T90 و دسته دوم هم شامل هواپیماهای رزمی نسل 4 به بالا هستند که شامل پروژه های کوثر 2، اسارسه یا همون سایه 3، پروژه سایه و در نهایت پروژه شهید عرفانیان میشن که اگه بخوایم پروژه های هواپیمای ترابری و پهپادهای وینگمنی مثل قاهر هم بهشون اضافه بکنیم، این اعداد به بالای 10 پروژه مادر خواهد رسید. پروژه‌ای که حقیقتاً تنها به دلیل نیازهای سنگین هوایی ایران در کشور شروع شدن و زیاد بودن این نیازها به حدی بوده که کشور در حال حاضر با چندین پروژه هوایی نیمه کار مواجه شده که باز نیاز به صرف زمان و سرمایه گذاری سنگینی دارن و به دلیل تقسیم شدن سرمایه های انسانی و مالی هم پروژه ها از برنامه های خودشون عقب هستن. اما بیاین بریم سراغ بخش مورد علاقه شما، یعنی هواپیماهای رزمی، که در ادامه هم سراغ پروژه های آموزشی میریم. پروژه اول پروژه F7 های ارتقایی یا همون شهید عرفانیانه. پروژه شهید عرفانیان رو میشه نوعی تقلید ایران از نیروی هوایی پاکستان و پروژه JF 17 این کشور دونست. در این پروژه ایران تلاش داره که با تغییر آیرودینامیک بالها و نصب یک دماغه راداری بزرگتر که توانایی نصب رادارهای سری گریفو یا همون بیانات 5 خودمون که روی کوثر 1 هستش رو داره، یه جنگنده نسل 3.5 از F7 های نسل 4 بسازه. مهمترین تفاوت شهید عرفانیان با F7 ها هم همین دماغه و نصب یک ناویونیک نسل 4 بر روی جنگنده است. این پروژه از دهه 90 در ایران شروع شده و در حال حاضر پرواز و تست‌های خودش رو هم انجام داده. ولی به دلیل موازی بودن با طرح کوثر 1 و 2 این پروژه در آستانه کنسل شدن هستش که در صورت تمایل توی برنامه جداگونه بررسی خواهیم کردش. دومین پروژه جدید ایران پروژه برهانه. پروژه برهان که پیشتر با نام پروژه مرغ عاشورا و یا شفق هم شناخته میشد، حاصل همکاری مشترکی بین ایران و روسیه برای ساخت یک نمونه بومی از یاک 130 به شمار میرفت. ولی در نهایت با خروج روس‌ها و ساده‌سازی هایی که شده بود، طرح از یک نسخه با دوم ویشک به یک نسخه با دوم عمودی رسید که در دهه 90 به یک پروژه تعلیق یافته یا نیمه متوقف تبدیل شد
ولی به تازگی با ورود هواپیماهای یاک 130 و مونتاژ یاکا در ایران، همکاری‌های مشترک دو کشور برای ساخت نمونه بومی این هواپیما با قطعات مشترک با روس‌ها در جریانه که از جمله اونها میشه به استفاده از رادار ژوک هم اشاره کرد. در مورد آخرین وضعیت این پروژه هم باید بگم که ماکت اول پروژه ساخته شده و حداقل به شکل رسمی توی تست‌های تونل باد قرار گرفته و پیشتر هم دو پیش نمونه واقعی از شفق و برهان ساخته شده بودن که پرواز نکردن. سومین پروژه کوثر 2 هستش. پروژه کوثر در واقع نمونه رزمی و تک کابین کوثر 1 و ساده‌تر اگه بخوام بگم به جای 2 خلبان تک خلبان هست و تنها ماموریت‌های رزمی رو میتونه انجام بده. کوثر 2 پیشتر قرار بود به عنوان F-20 ایرانی شناخته بشه و طرح‌های اصلی این فایتر با یک موتور نسل 4 RD-33 و بدنه بزرگتر از F-5 عادی بود که متاسفانه در نهایت به همون F-5 F ارتقا یافته محدود شده. این طرح هم به دلیل مشکلات مشابه با کوثر 1 که شامل مشکلاتی در نقطه ثقل به دلیل نصب تجهیزات سنگین در دماغه و در نهایت مشکلاتی کیفی در موتور و صندلی پران در تست‌های نیروی هوایی ارتش قرار گرفته، ولی ارتش زیاد باهاش ارتباط نگرفته. ولی پروژه شانس بالایی برای تبدیل شدن به یک کلاس ارتقایی گسترده روی F-5 تک سرنشین فعلی ایران داره. آخرین وضعیت نمونه اول کوثر 2 هم تحویل ارتش شده و فعلا جزئیات بیشتری از نتایج تست ها در دسترس نیست. پنجمین پروژه هواپیمای SR3 یا همون سائقه 3 هست. این هواپیما هم که با نام شیر ایران شناخته میشه، حاصل ارتقای پلتفرم F5 و ترکیبش با دماغه و بالهای میگ 29 و به نوعی میگ 33 ایرانی با 2 بال هم شناخته میشه. این هواپیما در رده وزنی نیمه سنگین مشابه F16 و میگ 29 و کلاس پروازی نسل 4.5 و توانایی انجام تمامی ماموریت‌ها رو به عنوان یک هواپیمای چند منظوره تک موتور داراست. این پروژه از دهه 90 در ایران شروع شده و پیش بینی میشه نمونه اول این پروژه در سال 1405 در ایران رونمایی بشه. نمونه های پیشین این پروژه هم به ترتیب SR1 آذرخش و SR2 یا سائقه 2 بودن که همگی در تیراژ مثبت یک اسکادران تولید انبوه شدن. ششمین پروژه هواپیمای سایه. برای اولین بار در دهه 80 شمسی بود که تصاویری از ماکت دو پروژه هواپیمایی با الگوی طراحی هواپیماهای نسل 5 در ایران منتشر شد که پروژه سفره ماهی نام گرفته شدند. ولی خب این دو محصول هوایی در نهایت قراره به دو محصول که یک هواپیمای جنگنده نسل 5 با نام سایه و دومی یک پروژه پهپادی وینگمن مشابه پروژه قاهر از آب در بیاد. در مورد آخرین وضعیت سایه که میتونیم اون رو SR4 هم بدونیم، باید بگم که این پروژه هنوز در حد ساخت ماکت‌های پروازی و تثبیت طراحیه و پیشتر هم یک ماکت ازش در اصفهان سقوط کرده بود که نشون دهنده ادامه این پروژه است. ولی تا زمانی که SR3 ساخته نشه نمیشه امید داشت که سایه هم وارد بخش ساخت پیش نمونه اولش بشه و حداقل 10 سال دیگر باید برای محصول نهایی این پروژه صبر کرد. پروژه بعدی هم پروژه سوخو 75 که طبق گفته ها ایران 10 میلیارد دلار براش پول کنار گذاشته و قصد داره اون رو توی کشور تولید و مونتاژ بکنه و با چین و روسیه در رده سرمایه گذاران اصلی قرار میگیره. اما هفتمین اونها پروژه T90. هواپیمای T90 که در نمایشگاه هوایی کیش هم شاهد حضور تعدادی ازش بودیم، در واقع نمونه ایرانی و ارتقا یافته هواپیمای سوئیسی PC-7 هستش. این هواپیمای ملخی که خریدش به اواخر جنگ ایران و عراق برمیگرده، در واقع یه هواپیمای آموزشی 2 نفره با توانایی انجام پشتیبانی نزدیک و انجام پروازهای سولوی خلبانان هست. اما دلیل اصلی خرید این هواپیما تنها آموزش خلبانان نبود، بلکه حاصل پاسخ ایران به خرید این هواپیما توسط عراقی ها بود که قرار بود ناوگان هلیکوپتری ایران را اذیت بکنن. خلاصه کار با ورود دنیای هوانوردی به عصر فناوری‌های دیجیتالی بود که کم کم ارتقای هواپیماهای ایرانی نیز شروع شد و فانتوم و تامکت‌ها و همین کوثرهای ایرانی همگی به کابینی دیجیتالی یا نیمه دیجیتال مجهز شدند. و این گونه بود که برای بهبود مراحل آموزشی و تطبیق فناوری‌های هواپیماهای رزمی با هواپیماهای آموزشی، هواپیماهای PC-7 در ایران ارتقا پیدا کردند و به کلاس T90 رسیدند. و ساده‌تر بخوام بگم T90 ها در واقع PC-7 هایی هستن که به کابین دیجیتالی مجهز شدن و به جز اون هم قابلیت حمل تسلیحات هدایت شونده هم دارن که جالبه بدونین T90 ها حتی موشک‌های هوا به هوایی سایدواندر هم روشون نصب شده
ولی فقط در حد طرح بودن. همچنین شایعاتی هم در مورد ساخت نمونه 0 کیلومتر از این کلاس در کشور با توان تولید 3 فروند در سال به گوش میرسه. در کل هم ایران 35 فروند PC7 خریده که 20 تاشون حداقل به T90 ارتقا پیدا کردن. هشتمین پروژه هوایی مهم ایران که یه جورایی قدیمی ترین پروژه فعلی هم حساب میشه، پروژه هواپیمای آموزشی زیر صوت یاسینه که با نام یاسین 2 هم شناخته میشه. یاسین 2 در واقع همون یاسین نسخه اوله که به دلیل مشکلات سنگین و فراوانی که پیشنمونه اول این فایتر آموزشی در سال رونمایی داشت طراحی شده. این هواپیما برای برطرف کردن نیاز آموزشی خلبانان توی سرعت زیر صوت ساخته شده و به نوعی پرکننده خلای هواپیمای آموزشی در این کلاس بعد از 50 سال توی ایران حساب میشه. متاسفانه پیشنمونه دوم یاسین نیز در راه رسیدن به نمایشگاه هوایی یکیش به دلیل استال موتور سقوط کرده و 2 فروند دیگه از این هواپیما به عنوان پیشنمونه‌های سوم و چهارم در حال ساخت هستند. و نیروی هوایی سفارش انبوه یاسین رو منوط به رفع کلی باگ‌های این پروژه که باعث زمینگیر شدن پیشنمونه اول و سقوط پیشنمونه دوم دونسته که ناگفته نمونه که این پروژه از سال 88 شروع شده و با وجود گذشت 15 سال هنوز تولید انبوه نشده. اما نهمین پروژه کوثر 1 هستش. کوثر 1 یا بهتر بگم کوثر آموزشی رو میشه ادامه رفع این مشکلات آموزشی در نیروی هوایی دونست که از سطح مقطع ملخی زیر صوت و صوت رو تکمیل میکنه و خلبانان رو برای پروازهای با سرعت بالا و از اون مهمتر مانورهای هوایی قوی‌تر آماده میکنه و خلبانان میتونن با مفهوم داگ فایت واقعی آشنا بشن. این پروژه در ادامه پلتفرم SR1 یا همون ارتقای جنگنده‌های قدیمیه که به شکل نوساز و ارتقایی در حال تولیده. حداقل 15 تا 20 فروند ازش تولید شده، ولی خب به دلیل مشکلات صندلی نجاتش توی بحث بازرسی نیروی هوایی یقه‌شو گرفته. اما خب شاید براتون سوال باشه که چرا کشوری مثل ایران این همه پروژه هوایی داره که حتی از کل اروپا و آمریکا هم بیشتره. دلیل این مسئله متاسفانه برمیگرده به عدم تمرکز صنایع هوایی ایران که اول نیومدن یک پروژه رو کامل تموم بکنن و بعد بیان برن سراغ پروژه‌های دیگه و فناوری با بلایی به نام تحریم باعث این رخدادها شده و به شکل کلی نیروی هوایی و صنایع هوایی ایران اولویتشون در برنامه‌های کوتاه مدت خودشون فعلا هواپیماهای قدیمی خودشون اینه که پروژه T90 کوثر 1 و 2 رو ارتقا بدن تا کمی اختلاف فناوری در ایران کاهش پیدا کنه و در مرحله بعدی هم هواپیماهای یاسین، برهان و صاعقه 3 رو به عنوان محصولات اصلی که ستون فقرات آینده نیروی هوایی ایران قرار باشن ساخته بشن و تا 5 سال آینده به شکل انبوه ساختشون شروع بشه و مشکلات هوایی کشور رو تا جای زیادی با این هواپیماها رفع بکنن. البته ناگفته نمونه که نمیشه توقع ساخت جنگنده‌های فوق پیشرفته رو داشت، ولی خب در حد جنگنده‌های مکمل برای جایگزینی جنگنده‌های 50 ساله ما بسیار بهتره. همچنین در ادامه هم صنعت هوایی ایران در برنامه‌های بلند مدت خودش قصد داره روی پروژه‌های سوخا 75 و سایه سرمایه‌گذاری بلند مدت بکنه و امیده که بتونه این محصولات رو 5 تا 10 سال آینده به چرخه دفاعی آسمون کشور وارد بکنه. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چندین ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه خدایا رو نگهدار.